یکی از معروفترین باغ‌های جهان که در یونسکو ثبت شده اینجا توی یزد. بلندترین بادگیر خشتی جهانم اینجاست. معماری تو کبیر نشونتون میدیم امروز با چرخش مدام آب. عجیبه نه؟ اینجاست. یه دیالوگی شکل گرفت مبنی بر اینکه یزد 2 تا فصل داره، یعنی یا اینجا سرده یا گرمه، یعنی اینا فقط تابستون دارن و زمستون، بهار و پاییز نداره. خب ما شهرهایی هم داریم که فقط بهار داره، فقط تابستون داره، فقط زمستون داره. حیف ایران، واقعا حیف ایران که این همه پتانسیل داره، این همه زیبایی داره، این همه آثار تاریخی داره، ولی نه کسی. من خودم اولین بار باغ دولت‌آباد یزد اومدم و بسیار بزرگه. فکر میکنم شبای خیلی خوشگلی هم داشته باشه. فکر میکنم یزد اصلا چیزی نداره، یه شهر کویریه، خیلی خشکه، خیلی گرمه، 4 تا بادبان داره، ولی به شدت بافت بادگیر، به شدت بافت خوشگلی داره، خیلی خوشگله، شبای به شدت زنده‌ای داره و مردمان خیلی مهربون. یعنی هر چقدر از مرکز ایران به سمت جنوب میری به نظرم آدما خلق و خوی مهمان پذیریشون خیلی زیاد میشه، خیلی گرمتر میشن. زیبایی‌های خونه‌های قدیمی و کلاً معماری قدیمی وجود این طاقچه هاست که خب قبلا به دلیل اینکه کمد و گنجه و این چیزا کمتر ساخته می شده محل نگهداری اسباب و وسایل بوده. قسمت برای استاد اشرفی این قسمت هم که مربوط میشه به خانم آرزو طالبی. بله. جای فیلتر سیگار به اسم فیلتردون و چه حرکت زیباییه. اواخر دوره افشار ممتقی خان بافقی معروف به خان بزرگ دستور داده دولت‌آباد رو بسازن، یعنی اینجا. این بابا اول بهشون گفت برید یه قنات بکشید به طول 65 کیلومتر. با این قنات آب رو از مهریز برداشتن آوردن یزد. دولتشون که آباد شد تو همین باغ دارالحکومه رو ساختن. پس یعنی این باغ دوگانه سوز بوده، هم سکونتگاهی هم حکومتی. خان بودن هم بد نبوده. ببین از اینجایی که حالا این عمارت اصلی و این داستان هست، یه 500-600 متر 700 متر یه حوضی و قدم میزده و اونجا میگفته آقا سر اینو ببرید و نمیدونم اینو بیارید و اینا. البته مسئله تمیز کردنش هم هنوز حالا یه بنده خداییه، ولی مسئله مهم چیه؟ اینه که بعد الان کی تمیز میکنه؟ صبح پا میشه گفته حیات جارو بزنید، آب بپاشید. حالا نیروهای ما اینجا بودن، حالا داشتیم چیز میکردیم. چرا اینجا رو نوبت من نبوده؟ من چه؟ حالا چیزی که وجود داره اینه که اینجا اندرونیه، یعنی اون گوگلی مگولیا و نزدیکا و اینا میتونستن بیان. آفرین. یه فضایی اون پشته که اون فضا نه مال عموم بوده و توش مسابقات برگزار میکردن از دوانی اینا. شاه اون بالا مینشسته مثلا میگفته ای پدر سوخته فلان، اینا بازی میکردن، این کیف میکرد، ذوق میکرد. بد نبوده فضا، ولی میدونی الان مثلا رئیس یه جای اگه گرمه یه کولر رو یکم زیاد کنه. آره کولر زیاد. خان اینجا اینجوری بوده یکم گرمه یه بادگیر اضافه کنه. یه بادگیر فرداد میدونن. ولی گستردگی خیلی جذابه خب، ولی به همون اندازه هم وحشتناکه. باغ دولت‌آباد 2 تا بخش داره دیگه، اندرونی و بیرونی.
تو بیرونی تشریفات حکومتی، مراسم نظامی، ورزشی و اداره امور شهر انجام می شده. اما تو اندرونی خشون خصوصی و خونه زندگی خان حاکم و خونوادش بوده. عمارت هشتی اینجا قلب باغه. اینجا معماری شگفت ایرانی باد و آب رو با هم ترکیب میکنه. بله. ببین یه حوضایی هست تو خود این ساختمون هشتی زیر بادگیر. بعد نگاه کن اینجا باد از بالا آب از پایین میرسن به هم، اصلا بی مصرف انرژی برق و گاز و اینا. یه سیستم تهویه طبیعی، یه کولر خنک کننده رایگان خدادادیه. هشتی 3 شاهنشین داره با درای مشبک. اصلا شکل این ساختمون و بادگیر ایناش همش 8 ضلعیه، برای همینش میگن هشتی. سقف وسط هشتی کلی کاربندی بی‌نظیر داره. میگن اوستا علی اکبر آخوند اینا رو ساخته. بادگیرش هم از نوع 8 تنبوشه. آره اینجوری تو از هر طرف که باد بیاد، باد شمال، باد جنوب، هر طرف میاد توی بادگیر. یه چیز جالب اینه که پرسپکتیوی که این درخت‌ها درست میکنن باغو بزرگتر از چیزی که هست نشون میده. نگاه کن دو طرف این خط آبی حیات این درختای بلند با چشمای آدم یه کاری میکنن که نگاه آدم همش میره به سمت ساختمون اصلیه هشتی. برعکسش هم از تو خود هشتی که نگاه کنی درختای بیرون خیلی دلنشین و قدرتمنده. این سهرابه سپهری یزدان نقاش ریشه‌گیر آروم اومده اینجا. یه ذره امروز آمپرش رفته بالا، اومده آقاشو گذاشته تو آب بیاد پایین هوا. دقیقاً. اسمتون هم زهرا؟ من آرزوام. رشته تحصیلیم صنایع دستی بوده، ورودی 88. اینجا توی باغ دولت‌آباد یه گالری کوچیک با دوستام دارم و حالا اساتیدی که کنارمون هستن. حرفه اصلیم عکاسیه، هولوش 15 سال عکاسی میکنم و برای دل خودم گاهی میام اینجا میشینم نقاشی میکشم. ابزار مناسب نیست به خاطر اینه که نقاش نیستم. ولی که اینکه خب نقاشی حالمو خوب میکنه، فضای این باغ حالمو خوب میکنه. ضمن حالا دغدغه‌ای که بیرون هست اینجا میام برای استراحت یکم و هنربازی بیشتر تا اینکه خودمو یه هنرمند بدونم. از 11-12 سالگی شعر میگم، مینویسم. مرسی. عاشق کتاب خوندنم. یه جورایی فکر میکنم خیلی شبیه فروغم. نوشتن به من بال و پری میدهد تا در آسمان خیال پرواز کنم. نوشتن به من پای میدهد که راههای نرفته را قدم بزنم. نوشتن به من روح و تنی میدهد تا زندگی‌های نزیسته‌ام را زندگی کنم و خاطرات پروازها و قدم زدنها و زندگی‌هایم را به جان کاغذهای تاریخ ببخشم تا پرواز کنند، قدم بزنند و زندگی کنند. تالار تنبیه یکی از بزرگترین ساختمان‌های باغ دولت‌آباد که اقامتگاه تابستونه بوده. دو طرف تالارم شبستون و صفه داره. هوای خنک از بادگیر تابستونا میاد تو تالار. تازه یه زیرزمین هم داره که به بادگیر و باغ وصله.
یکی از کلک‌های اصلی معمارای ایرانی برای خوشگل شدن تقارنه. تو باغ دولت‌آباد یزدم از کاشت درخت و گل بگیر تا جای کوشک و هر چی، همه چی قرینه است. مرض تقارن داشتن. اصلا ببین این استخر باغو یه طوری با ارتفاع بادگیر متناسب ساختن که تصویر عمارت به شکل کامل توی آب منعکس بشه. اما بخش بیرونی یا جلوخان بهش میگفتن. قدیما کاروان‌ها که می اومدن اینجا اتراق میکردن، مستقر میشدن. مراسم حکومتی و تشریفاتی اینجا بوده. این بخش بیرونی 2 ساختمان مهم داره: تالار آینه و عمارت تهرانی. امور تجاری و حکومتی و خوشامدگویی به مهمانان اینجا اتفاق می افتاده. یه رازم بهت بگم این باغ یه آب انبارم داره. اینو ساختن برای روز مبادا. چیزی که توی تموم شهرهای مرکزی شما میبینیدش. آره ببین توی این باغ هم قنات هست، هم یه چاه عمیق 110-20 متری که گاورو داره. اما این آب انباره رو ساختن برای وقتی که اگه خشکسالی شد فقط استفاده کنن. استفاده نمی‌کنن. ببین نگاه کنی دور تا دور باغ یه دیوار بلند خشتی داره، قشنگ شبیه قلعه ها بوده. خب هر جای همچین وضعیتی داره برج دیدبانی هم میخواد دیگه، که اینجا هم برج دیدبانی داره. سلام. سلام مامان. خوبی؟ کجا اومدی؟ اینجا. اومدی اینجا. چند سالته؟ 2 سال؟ خدایا 3 سال. خدا حفظت کنه. خوش میگذره بهت؟ گوشه گوشه این باغ رو نگاه کنی، درختای سرسبز و بلند انگور و کاج و سرو و انار و گیلاس همه جا دیده میشه. سیستم آبرسانی هوشمند این باغ یه کاری میکنه که حوض و جوب و فواره 12 ماه سال آب دارن.